سلام خانم ها آقایان، به چهارمین درس گفتار تاریخ ایران خوش آمدید. امروز میخواستم درباره شاهنشاهی هخامنشی با شما صحبت کنم. شاهنشاهی هخامنشی مطالعاتی که دربارش انجام شده از قرن 19 هم آغاز میشه، ولی در حقیقت در قرن 20 که به صورت جدی با تاریخ و فرهنگ و تمدن شاهنشاهی هخامنشی روبرو شد. یک سری کتاب های تاریخ کلی هخامنشی هست که در دسترس همگی هست. من با برای نمونه چند تا از این کتاب رو با شما در میون میذارم. یکی از جدیدترین کارها مال آقای مت واترز هست، تاریخ هخامنشی، که بسیار خواندنی است. محققی هست که به دنیای ایلام و بین النهرین هم آشنایی داره و برای همین خیلی به زیبایی تاریخ هخامنشی رو به قلم کشید. و همچنین کتاب خانم لینزی آلن، یک خانم، و این خیلی مهمه، دیده میگم جالبی نسبت به شاهنشاهی هخامنشی داره، که کتاب خوبی رو در حدود 12-13 سال پیش، شاید بیشتر، Persian Empire، شاهنشاهی ایران رو نوشت و کتاب فوق‌العاده خواندنی است با عکس‌های زیبا. اما در واقع کسی که از همه مهمتر هست برای تاریخ هخامنشی پیر بریان هست. پیر بریان استاد یا دارنده کرسی تمدن هخامنشی در کالج دو فرانس بود، مهمترین مرکز تحقیقی فرانسه، و این کتاب از کوروش تا اسکندر که دوبار هم در ایران فکر میکنم ترجمه شده رو قدم زده، که در حدود 1100 یا 1200 صفحه است. این در حقیقت یک تاریخ هخامنشی نیست، یک رفرانسی است برای اینکه شما بخواید درباره هر مسئله از دنیای هخامنشی سوالی دارین رو درش بیابین. یعنی شما برین به ایندکسش و اونجا نگاه کنید. اینا یک سری کتاب هایی هستن که نوشته شدن به صورت کلی. اما تاریخ هخامنشی به طور جدی از سال 1987 آغاز شد. چرا؟ چون یک خانومی به نام هلین سنچیسی ویردنبورگ یک سری نشست هایی در دانشگاه گرونینگن یا خرونینگن در هلند انجام داد که موکول شد به یک سری کتاب هایی که تا امروز نیز به چاپ میرسه، و اولین جلدش درباره که عنوان کلیش از اکیمنت هیستوری، تاریخ هخامنشی. این درباره منابع، استرکتور و طریقه مطالعه شاهنشاهی هخامنشی است. و این سری کتاب بسیار مهم برای شناخت مسائل مختلف تاریخ هخامنشی است، که من فکر میکنم انتشارات ققنوس اشتباه کردم، انتشارات توس بیشتر این کتاب ها رو ترجمه کرد. شما میتونید ببینید در جلد های بعدیش تاریخ هخامنشی 4 مرکز و در حقیقت دوبلی که در کنارش هستن. بغیر از این کتاب هایی که ما داریم و خیلی مهم هستن، باید همچنین به باستان شناسی شاهنشاهی هخامنشی هم نگاه کرد. در باستان شناسی شهرهای مختلف و در حیات پایتخت مختلف هخامنشی مطالعات انجام گرفته، که از همه مهمتر کار آقای دیوید سترانک هست، که در دهه 70-78 کتاب مهم پاسارگاد رو چاپ کرد، و این به خاطر حفاری های پی در پی بود که در دهه 60-70 ایشون انجام داده بودن، و این کتاب قطور پایتخت کوروش کبیر و همچنین شاید فرزندش رو برای ما توصیف کرده. برای شهر شوش آقای ژان پرو لوپل دو داریوس اسوس، قصر داریوش در شوش رو، که بسیار کتاب مهم و خوبی است، من خاطر خوبی دارم از پاریس، از خودشون امضا گرفتم این کتاب رو، برای من هم بسیار عزیز هست. سلسله مقاله خیلی مهم درباره این شهر مهم هخامنشی مطالعات مهمی درش وجود داره.
همچنین از عرض تاریخ هنر باید به کتاب خانم مارگریت کوروت که به نام The King and Kingship یعنی شاه و نهاد پادشاهی در هنر هخامنشی در سری اکتا ایرانیکا رجوع کرد. درباره مهرها و اثر مهرهای هخامنشی و آنچه که در روی اون نمودار میشه از لحاظ ایدئولوژی کتاب دو جلدی آقای گرسون که جلد اولش با مارگریت کوروت هست، اینا همه مسائل مختلف هنر و ایدئولوژی دنیای هخامنشی رو برای ما باز میکنن و بسیار مهمه. اما برای خود منابع دوران هخامنشی به تازگی تقریبا تازه خانم آملی کورت در دو جلد تمام منابع مهمی که برای تاریخ هخامنشی لازم رو به انگلیسی ترجمه کردن و به چاپ رسوندن که بسیار مهمه برای کسانی که میخوان تاریخ هخامنشی بخونن. اما من برای دانشجویانی که میخوان در رشته تاریخ هخامنشی کار کنن توصیه میکنم به منابع مهم دست اول این شاهنشاهی نظر بندازن و ما سه نوع منبع داریم برای شاهنشاهی هخامنشی که بسیار مهم. یک منابع ایلام هست، یعنی نوشته های الباه ایلامی که در باروی تخت جمشید یافت شدن که بیشتر اونها در دانشگاه شیکاگو بودن و این آقای هلاک بود که سالها پیش پیشگام شد و الباه باروی تخت جمشید که به ایلامی هست رو چاپ کرد، یک سریشون رو 1000 خورده هنوز بسیاری از اون مونده و الان آقای واتر هنکلمن که واقعا محقق درجه یکی هست بقیه الباهو در حال خانش هست و داره چاپ میکنه و همچنین باید بگم که دکتر عبدالمجید عرفایی در ایران نیست گنوشت های باروی تخت جمشید رو مقداریشون رو تکست هایی رو ترجمه کردن، اونه که در تهران بودن و این منابع اطلاعات بسیار مهم و دقیقی درباره تاریخ خوراک مذهب هخامنشیان به ما میده. کتاب مهم آقای واتر هنکلمن در همین سری گرونینگن The Other Gods Who Are، دیگر خدایانی که هستن، نشون میده که کارکرد دستگاه درباره هخامنشی و مذهب چگونه بوده و اصلا ما دیدی که راجع به مذهب در دوره هخامنشی داشتیم کاملا با کتاب واتر هنکلمن من فکر میکنم زیر و رو شده. برای همین اگر شما همین منابع رو در دست داشته باشین میتونید ده ها تز مختلف از این کتاب ها در بیارید. همچنین باید به کتیبه های فارسی باستان البته نظر بندازیم که دید سلطنتی داره و از دید پادشاهان هستش و برای این کسی که بسیار مهم هست آقای رودیگر شمیت هست. من دوتا کتاب رو کپیشون رو اینجا دارم، یکی درباره کلماتی است که مطالعه شده ورتربوخ در آلپرسیش کونیک شریفن و همچنین دی آلپرسیش این شریفن در اکیمندن تمام کتیبه های هخامنشی رو ایشون به آلمانی ترجمه کردن و یک سریشون هم به انگلیسی. کتیبه های نقش رستم رو آقای شمید در کورپوس انسکریپتوم ترجمه کردن، کتیبه بیستون رو فارسی باستان رو دوباره ترجمه کردم. بعد یاد داشته باشیم این کتیبه سه زبون است و باید این سه کتیبه سه زبونه رو باید در کنار هم، یعنی متن ایلامی بابلی و فارسی باستانش رو گذاشت، چون اطلاعات جالبی در مابین ترجمه ها ما میتونیم دریابیم که اون هم بسیار مهم است. در پایان باید به منابع آرامی زبان دیگه که مهم بوده برای شاهنشاهی هخامنشی به اون نظر بندازیم. تازگی به من خبر دادن که آرشیو آرشام ساتراپی که در مصر بوده و نامه های اون رو ما داریم با آرامی در آکسفورد هستش داره چاپ میشه و جلد سوم اون داره چاپ میشه. شما میتونید یک نگاهی از ساتراپی مصر هخامنشی داشته باشیم و در قبال اون چند سال پیش آرشیو آرامی بلخ را هم که به آرامی است از اواخر دوره هخامنشی آمدن اسکندر رو چاپ کرده. یعنی ما میتونیم ناگهان دنیای هخامنشی و اداری و سازمان سیاسی و نظامیش رو در یک گوشه، یعنی در مصر، آفریقا و بعد در بلخ در آسیای میانه ببینیم و میتونیم اون رو مقایسه کنیم. اینها خود به خود میتونه هر کدوم از این کتاب‌ها تعدادی تز درباره‌شون نوشته بشن و من تا
توصیه میکنم به دانشجوها که به این منابع نگاه کنن برای اینکه بتونن کارهای جدیدی انجام بدن. به غیر از اون من باید فقط عنوان کنم که سری آقای پیر بریان درست کردن به نام پرسیکا، من اینجا در کنارم دارم که هر ساله چند جلد از اونها چاپ میشه، برای مثال آرشیو باروی تخت جمشید، لارشیو د فورتیفیکاسیون دو فرس پولیس، که خود آقای بریان و هنکلمن سوپر اینو به کوشش اونها در اومده، اطلاعات فوق العاده مهم درباره انواع اقسام دنیای هخامنشی میده. و همچنین در پایان باید از تارنمای اکیمنته آقای پیر بریان سخن بگیم. ایشون سعی کردن تمام اشیای دنیای هخامنشی که در موزه هستن، تمام منابعی که به زبان‌های مختلف هست رو کنار هم بذارن، چه منابع دیماتیک یعنی مصری که از دوره هخامنشی ممکنه باشه، چه منابع یونانی و غیره در تمام ساتراپی ها. ببینید یک نفر نمیتونه به همه این زبان ها اشراف داشته باشه، نمیتونه درباره همه این ها تحقیق کنه، برای همین سعی کرده محققان رو از دور دنیا جمع کنه که تخصص دارن و نوشته هاشون رو به سرعت بر روی این تارنما قرار بده. و با این همه منابع ما میتونیم به هر حال دید کاملا جدید و زیبایی درباره این شاهنشاهی ایران باستان داشته باشیم.